راه حل من راه حل برد برد هست، یک راه حل دو کشوری که کشور اسرائیل رو امنیتش رو تأمین میکنه. امروز اسرائیل قدم بزرگی به سمت صلح برمی‌داره. رونمایی از طرح صلحی که آمریکا آن را معامله قرن نامیده. دونالد ترامپ گفت بیت المقدس پایتخت یک پارچه اسرائیل باقی میماند و مرز کشور فلسطینی‌ها اگر تروریسم را کنار بگذارند مشخص خواهد شد. همچنین در برنامه امشب بیش از 100 کشته و 4500 مبتلا. ویروس جدید کرونا همچنان مرز کشورها را یک به یک در می‌نوردد. داغ هواپیمای اوکراین در دل خانواده‌های قربانیان، دلنوشته‌های حامد اسماعیلیون از 20 روزی که برای تحویل جسد همسر و دخترش در ایران گذراند. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سلام، شبتون بخیر. بعد از بیش از 2 سال گفتگو و تأخیر، دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا بالاخره از طرح پیشنهادیش برای صلح در خاورمیانه موسوم به معامله قرن نمایی کرد. آقای ترامپ میگوید بر اساس طرحش بیت المقدس پایتخت اسرائیل میماند و چیزی نمیتواند امنیت اسرائیل را به خطر بیندازد. آقای ترامپ میگوید طرحش منافع زیادی برای فلسطینی ها دارد، از جمله اینکه آنها میتوانند پایتختی داشته باشند که آقای ترامپ آن را بیت المقدس شرقی خوانده. فلسطینی ها که همکاری با واشنگتن را پس از اینکه دونالد ترامپ بیت المقدس را به عنوان پایتخت اسرائیل به رسمیت شناخت متوقف کرده بودند، پیشاپیش طرح صلح ترامپ را رد کردند. در نوار غزه راهپیمایی اعتراضی برپا بود و حماس در اقدامی کم سابقه از محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی برای برگزاری جلسه بین گروه‌های فلسطینی حمایت کرده. آیا این طرح شانسی برای موفقیت دارد؟ بیشتر به این موضوع می‌پردازیم. اول بخش‌هایی از سخنرانی دونالد ترامپ رو با هم ببینیم. نگاه من به این مسئله موقعیتی برد برد به هر دو طرف ارائه می کند. یک راه حل واقع گرایانه برای داشتن دو کشور که مسئله بدون کشور بودن فلسطینیان را حل می کند و همچنین مسئله امنیت اسرائیل را. تحت این نگاه بیت المقدس بلاشک پایتخت یک پارچه اسرائیل خواهد ماند. بسیار مهم، پایتختی یک پارچه. این نقشه بیشتر از 2 برابر اندازه سرزمین‌های فلسطینی است و پایتختی برای فلسطینی‌ها در شرق بیت المقدس در نظر می‌گیرد و در شرق بیت المقدس آمریکا با افتخار سفارت هم باز خواهد کرد. همکارم امید پارسا نژاد در استودیو با ماست. امید، شنیدی سخنرانی دونالد ترامپ و بنیامین نتانیاهو رو؟ طرح مفصلیه، 80 صفحه است، اما به بخش‌هایش اشاره کردن در سخنرانیشون. همینطوره، هنوز ظاهرا این طرح منتشر نشده، تا چند دقیقه پیش که من چک میکردم، ولی از اون چی که آقای ترامپ و آقای نتانیاهو گفتن یه بخشایی رو ما میتونیم بفهمیم که در مورد هر کدوم از این پرسش‌های اصلی که در این موضوع وجود داره چه پاسخهایی رو پیشنهاد کرده. در مورد وضعیت کشور فلسطینی آقای ترامپ گفت که این طرح شامل تشکیل کشور فلسطین هست، بنابراین همون طرح راه حل دو کشوری هست، بنابراین کشور فلسطین تشکیل میشه به شرط اینکه، از مجموع حرفای آقای ترامپ و آقای نتانیاهو برمیاد که به شرط اینکه اسرائیل رو فلسطینی‌ها به عنوان یک کشور یهودی به رسمیت بشناسن، تروریسم رو کنار بذارن، غزه خلع سلاح بشه، حماس و جهاد اسلامی و گروه‌هایی که با اسرائیل می‌جنگن هم مهار بشن. در مورد وضعیت بیت المقدس گفتن که بیت المقدس پایتخت یک پارچه اسرائیل میمونه. آقای ترامپ دوبار تاکید کرد روی یک پارچه بودنش، اما در این حال گفت که در شرق بیت المقدس برای فلسطینی‌ها امکان این که پایتختشون رو تشکیل بدن خواهد بود، که به نظر میاد اشارش به حومه شرقی بیت المقدس هست در خارج از شهر اصلی، که از قبل هم این پیشنهاد مطرح بود. وضعیت اماکن مقدس به گفته آقای نتانیاهو تغییری نخواهد کرد. در مورد شهرک ها آقای ترامپ به مبادله زمین اشاره کرد و آقای نتانیاهو اسم برد از چندین مکان مشخص که گفت اینا دست نخواهد خورد. آقای ترامپ گفت مردم رو جابجا نخواهیم کرد. بنابراین به نظر میاد که طرحی که آقای ترامپ داره شامل برچیدن شهرک‌های یهودی نشین در سرزمین فلسطینی نیست. اما در عوض گفت که
سرزمین های فلسطینی در مجموع دو برابر خواهد شد و این یک نقشه با دیتیل فراوان خواهد داشت که قرار منتشر بکنن. یک اشاره دیگه هم کرد که یعنی آقای نتانیاهو گفت که مرز شرقی کشور به طور دائمی در اختیار اسرائیل خواهد بود، بنابراین به نظر میاد که سرزمین های فلسطینی یا مرزی با اردن نخواهد داشت یا مرز کوچکی یا گذرگاهی با اردن پیدا خواهد کرد. امنیت اون منطقه به دلیل اینکه اسرائیل خیلی نگرانن که سلاح برسه به دست گروه های فلسطینی یا در آینده فلسطینی هایی که در اون سرزمین ها زندگی میکنن. در مورد مهاجران هم آقای نتانیاهو گفت که این طرح اینو پیشبینی رو کرده که مشکل مهاجران باید بیرون از خاک اسرائیل حل بشه، به این معنی که مهاجران فلسطینی که الان چند نسل آوارگان فلسطینی در واقع نه بله درست آوارگان فلسطینی کلمه درستشه، مهاجران نه آوارگان فلسطینی که چند نسل الان بیرون از این سرزمین ها زندگی میکنن و یکی از دعوهای اصلی اختلافات اصلی بر سر بازگرداندن اینها هست، اینا نمیتونن به شهرهای اصلی خودشون که بخشی از اون الان در خاک اسرائیل هست برگردن، ولی اگر میخوان برگردن به سرزمین های فلسطینی ممکنه که اسرائیل مخالفتی نداشته باشه. از قبل هم البته این موضوع تا حدود زیادی مطرح بود. چه مشوقی برای فلسطینی ها، چه فلسطینی ها باید این طرح رو بپذیرن؟ از نظر آقای ترامپ مهمترین مشوق علاوه بر این که صلح ایجاد میشه و کشور میتونه در امنیت زندگی کنه، مردم میتونن در امنیت زندگی کنن، 50 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری هست که به گفته آقای ترامپ در طی 10 سال میتونه 1 میلیون شغل ایجاد بکنه و نسل آینده فلسطینی ها اقتصادی متکی به خود داشته باشن، متکی به کمک های خارجی نباشن. ولی خب همه اینا مشروط هست به اینکه فساد رو باش برخورد کنن و به خصوص گروه های فلسطینی که مخالف به رسمیت شناختن اسرائیل به عنوان کشور هستند رو مهار بکنن. امید، به نظر میومد که نتانیاهو بسیار خوشحاله، در بخش های از صحبت هاش گفتش که دونالد ترامپ بهترین رئیس جمهور آمریکاست که در سالهای گذشته در این کشور حضور داشته. وقتی که به طرح هم نگاه میکنی به نظر میاد که کاملا در جهت منافع اسرائیل تنظیم شده و این حرفیه که بسیاری از فلسطینی ها هم میزنند. با توجه به اینکه این طرح در واقع فقط یکی از طرفین دعوا درش حضور داشته، چقدر میشه انتظار داشت که طرف مقابل که فلسطینی‌ها باشن اصلا حاضر باشن وارد مذاکره بشن دربارش؟ ببینید، آقای ترامپ گفت که این سرزمین‌هایی که برای فلسطینی‌ها در نظر گرفته شده در مورد مبادله زمین که در مجموع به گفته آقای ترامپ سرزمین‌های فلسطینی رو میتونه دو برابر آنچه که الان هست بکنه، این به مدت 4 سال این زمین‌ها رو دست نخورده نگه می‌دارن و 4 سال فرصت دارن فلسطینی‌ها که بیان و مذاکره کنن و بر اساس مذاکره اصلاحاتی اگر لازمه انجام بشه. آقای نتانیاهو هم گفت که طرح طوری هست، هنوز ما اون نقشه رو ندیدیم، ولی طرح طوری هست که سرزمین های فلسطینی با همدیگه راه دارن، که البته بزرگترین سوال اینه که آیا این مشمول راه زمینی بین غزه و کرانه باختری هم میشه یا نه، که اگر بشه خیلی امر پیچیده ای هست، یا اینکه فقط در واقع کرانه باختری سرزمین های فلسطینی به همدیگه راه خواهند یافت و همینطور شهرک های یهودی نشین هم به همدیگه و به سرزمین اصلی وصل میشن. اینا خیلی خیلی مسائل پیچیده و بسیار بسیار جنجالی هست. فلسطینی ها تا الان هیچ نشانه بروز ندادن از اینکه بخوان یه همچین طرحی رو بپذیرن یا حتی حاضر باشن بر اساس یه همچین طرحی وارد مذاکره بشن، ولی خب در این حال فکر میکنم تا چند دقیقه دیگه قراره که محمود عباس سخنرانی بکنه و احتمالاً اولین پاسخ رسمی فلسطینی ها رو به این طرح خواهیم شنید. به نظر میومد از لحن آقای ترامپ و آقای نتانیاهو که اونها هم انتظار ندارن که فلسطینی ها به سرعت بیان و وارد بحث بشن و پیش بینی میکنن که اول به شدت رد خواهند کرد و زمان میبره برای اینکه متقاعدشون بکنن، کشورهای دیگر اسلامی هم ممکنه کمک بکنن، از جمله خیلی هر دوشون تاکید کردن که در واقع سفرای 3 کشور عرب مسلمان، عمان، بحرین و امارات در همین نشست حضور داشتن. انتظار به نظر میاد دارن که بعداً فلسطینی ها متقاعد بشن که این طرح به هر حال، چون خود فلسطینی ها وارد در واقع در
فرایند تدوین طرح شرکت نداشتن، این طرح بخشیشو به قول معروف گذاشتن برای چونه، یعنی یه چیزایش هم هست که بعدا باید فلسطینی‌ها وارد مذاکره بشن با اسرائیلی‌ها و با چانه زدن به دست بیارن. این در واقع تا حدود زیادی، البته آمریکایی‌ها میگن که این طرح متوازن هست، ولی تا حدود زیادی به نظر میاد که بیشتر خواسته های یک طرف هست به اضافه یک مشوق هایی برای طرف مقابل که تا حالا به این شکل مطرح نبود یا به این پررنگی حداقل مطرح نبود، و در شرایطی که شرایط با گذشته خب خیلی فرق کرده، فلسطینی ها الان موضع ضعیفتری دارن نسبت به دهه های قبل، بنابراین شاید انتظار آمریکایی ها و دولت آقای نتانیاهو این هست که فلسطینی ها با این شرایط جدید بالاخره بعد از این مدتی آمادگی اینو پیدا کنن که بر اساس این طرح وارد یه جور مذاکره بشن. متشکرم امید پارسانشاد، سردبیر اتاق خبر ما. اما خبرنگار ما خشایار جنیدی از واشنگتن با ماست. خشایار، بسیاری منتظر رونمایی از طرح صلح دونالد ترامپ بودند، واکنش ها در آمریکا چه بوده تا اینجای کار؟ دو سه سال هست که منتظر این طرح بودن خیلی ها اینجا در واشنگتن، چون آقای ترامپ از اول صحبت میکرد، امروز هم گفتش که مردم آمریکا انتخابش نکردن که کارهای کوچک انجام بده و باید چنین کار جسورانه و قدم بلندی برداشته بشه. منتها این که از قبل از اینکه این طرح اعلام بشه انتقادهای مطرح شد در مورد زمان اعلام این طرح و اینکه این طرح رو گفتن فقط فلسطینی ها، اسرائیلی ها درش دخیل بودن و از فلسطینی ها هیچ خبری نیست. و همین واکنش ها رو هم میشه بعد از اینکه آقای ترامپ طرح خودش رو موسوم به معامله قرن اعلام کردید، سناتور دموکرات کریس مورفی که از منتقدان جدی سیاست خارجی آقای ترامپ بوده همواره، با اشاره به اینکه امروز به کاخ سفید رفته صبح و با داماد آقای ترامپ دیدار کرده، کسی که مسئول این گفتگوها بوده، به این نکته اشاره کرده که این طرح فقط با حضور یکی از طرفین دعوا مورد مذاکره قرار گرفته که اسرائیلی‌ها هستن و از فلسطینی‌ها هیچ خبری نیستن، بنابراین نمیشه ازش به عنوان یک طرح صلح نام برد. و اینکه اگر قرار طرح صلحی نام برد باشه، دو طرف باید سر میز مذاکره باشن، و هشدار داده در مورد این طرح، در مورد اون قسمتی که پیوستن، یعنی پذیرش حاکمیت اسرائیل بر دره اردن و سرزمین هایی که درش شهرک های اسرائیلی ساخته شده، هشدار داد که این خودش باعث میشه که خشونت ها بیشتر بشه. اتفاقی مورد مشابه این رو سناتور کریس فان هولن، سناتور دموکرات دیگر، هشدار داده که آن چیزی که آقای ترامپ داره مطرح میکنه در نهایت به جایی که اختلافات رو کم کنه بین فلسطینی ها و اسرائیلی ها، باعث عمیق‌تر شدن شکاف ها خواهد بود. مشابه این واکنش ها رو از سوی منتقدان سیاست خارجی آقای ترامپ زیاد دیدیم. در روزهای گذشته هم صحبت از این بود که این طرح داره زمانی مطرح میشه که هم بنیامین نتانیاهو در داخل اسرائیل مشکلات و چالش های سیاسی خودش رو داره، علاوه بر اون پرونده قضایی داره، و آقای ترامپ هم در آمریکا درگیر استیضاح هست و انتخابات ریاست جمهوری پیش رو هست. این موضوع رو مطرح کردن که زمانبندی اعلام این طرح به گونه ایست که برای هر دو اینها، هم آقای نتانیاهو و آقای ترامپ، منفعت‌های سیاسی خواهد داشت، و به این دلیل هست که الان داره اعلام میشه. من فقط این نکته رو هم توضیح بدم که واکنش‌های زیادی هنوز نداشتیم نسبت به این طرح. بعد از اینکه اعلام شد واکنش‌ها کم بوده. ذهن بیشتر سیاستمداران اینجا در واشنگتن این روزها درگیر استیضاح آقای ترامپ هست، و امروز آخرین روزی هست که وکلای مدافع آقای ترامپ در مجلس سنا دفاعیاتشون رو دارن مطرح میکنن، و دموکرات‌ها هم همچنان در حال چانه‌زنی و رایزنی هستن برای اینکه بتونن جان بولتون و دیگر افرادی که در نظر دارن رو به عنوان شاهد به سنا بیارن. متشکرم. خبرنگار ما در واشنگتن خشایار جنیدی. و اما واکنش ها از اقصی نقاط جهان در حال اومدن. وزیر خارجه اردن در بیانیه اعلام کرده که تشکیل کشور فلسطینی با پایتختی در شرق بیت المقدس تنها راه پیش رو برای رسیدن به صلح فراگیر و ماندگار. در بیانیه وزارت خارجه اردن در ادامه اومده که تنها راه مذاکره مستقیم بین طرفین و
برای رسیدن به یک راه حل فراگیره. همزمان محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی در تماس تلفنی با اسماعیل هنیه از رهبران حماس صحبتی کردند درباره آنچه که به معامله قرن معروف شده و اسماعیل هنیه گفته که حماس در کنار رئیس تشکیلات خودگردان می ایسته و به هیچ عنوان زیر بار معامله قرن نمیره و اون رو کاملا مردود میدونه. اما بحران امروز که به یک گره کور شبیه شده یک شب رخ نداده. نگاهی به تاریخ طولانی مناقشه عرب و اسرائیل به ما کمک میکنه تا تصویر روشنتری از موانع امروز برای صلح داشته باشیم. نقطه عطف بحران امروز در سال 1967 رخ داد. جنگ شش روزه و اشغال سرزمین‌های فلسطینی. در این سال رجزخانی ضد اسرائیلی جمال عبدالناصر رئیس جمهوری ملی‌گرای مصر به اوج رسید و اسرائیل به عنوان یک حمله پیشگیرانه به سه کشور مصر، اردن و سوریه حمله کرد. در نتیجه این جنگ تمامی سرزمین‌های فلسطینی که تا این سال توسط مصر و اردن کنترل می‌شدند اشغال شد. نقطه عطف بعدی در سال 1978 بود که انور سادات جانشین جمال عبدالناصر با اسرائیل صلح کرد. دنیای عرب و جامعه فلسطین با یک شوک بزرگ روبرو شد. اما در عوض مصر موفق شد صحرای سینا رو از اسرائیل پس بگیره. اسرائیل همون زمان تعهد کرد که غزه و کرانه غربی رو به فلسطینی ها پس بده. گروه‌های فلسطینی از لبنان به مبارزه با اسرائیل ادامه دادند. اما سال 1982 در اوج جنگ داخلی لبنان اسرائیل تصمیم گرفت که به این کشور حمله کنه و گروه‌های فلسطینی به ویژه سازمان آزادی بخش فلسطین رو از این کشور بیرون کنه. یاسر عرفات و گروهش از لبنان اخراج شدند. اسرائیل جنوب لبنان رو در اشغال نگه داشت. در اوج ناامیدی برای هر گونه صلح و تشکیل کشور فلسطینی در سال 1987 فلسطینی ها در سراسر سرزمین های اشغالی دست به شورشی زدند که به نخستین انتفاضه معروف شد. بعد از انتفاضه سازمان حماس به عنوان شاخه فلسطینی گروه اخوان المسلمین تشکیل شد. سکولارهای فلسطینی به رهبری یاسر عرفات تحت فشار بودند که قدمی بردارند. آمریکا بعد از جنگ کویت به دنبال یک میانجیگری بزرگ در خاورمیانه بود. سال 1991 کنفرانس مادرید با حمایت آمریکا و شوروی تشکیل شد و از دلش توافق اسلو بیرون آمد. توافقی که موجب شد تا اسحاق رابین نخست وزیر وقت و یاسر عرفات رهبر فلسطینی‌ها جلوی دوربین خبرنگارها با هم دست بدن. انتفاضه رسما به پایان رسید و در چارچوب این توافق تشکیلات خودگردان فلسطینی تشکیل شد. مهمترین تحول نخستین سال قرن 21 خروج اسرائیل از جنوب لبنان بود که به عنوان یک پیروزی برای گروه حزب الله لبنان ثبت شد. از اینجا روشن بود که ایران به یکی از بازیگران معمای عرب و اسرائیل تبدیل شده. حملات انتحاری افزایش یافت و حمایت‌های ایران از گروه‌های اسلامگرای حماس و جهاد اسلامی هم ابعاد تازه‌ای پیدا کرد. به رغم بحرانی شدن وضعیت، اسرائیل سال 2005 از غزه خارج شد که از سوی بعضی گروه‌های دستراستی اسرائیلی یک اشتباه استراتژیک توصیف شد. یک سال بعد، سازمان حماس در انتخابات فلسطینی‌ها پیروز شد و کنترل تشکیلات خودگردان را به دست گرفت. اما در نهایت، جنگ داخلی بین فلسطینی‌ها موجب شد تا حماس به غزه محدود بشه و کرانه غربی به دست گروه فتح بیفته. در اوج بن‌بست اسرائیل و فلسطینی‌ها و در زمانی که مسئله شهرک‌سازی‌های اسرائیلی در سرزمین‌های فلسطینی به یک مانع بزرگ بر سر راه صلح تبدیل شده، دونالد ترامپ اعلام کرد که به دنبال یک طرح صلح خارق‌العاده است. آقای ترامپ مدعی بود که اگر راهی باشه، دولت اون بهش دست پیدا خواهد کرد و امروز از این طرح رونمایی شد. و برای گفتگوی بیشتر بیژن کیان کارشناس امنیت ملی و همچنین قائم مقام تیم رهبری امنیت و اطلاعات ملی آمریکا در دولت انتقالی دونالد ترامپ از اورنج کانتی کالیفرنیا با ماست و همچنین محسن میلانی مدیر مرکز تحقیقات استراتژیک و دیپلماسی در دانشگاه فلوریدای جنوبی از تامپا با ماست. خوش آمدید به برنامه آقایون. آقای میلانی، شنیدید در واقع یک خلاصه ای از طرح رو آقایون ترامپ و نتانیاهو در کنفرانس خبریشون اعلام کردند. برداشتتون چیه؟ چقدر شدنیه چنین طرحی؟ با عرض سلام خدمت جناب عالی و مهمون محترم عزیزتون و شنوندگان عزیز. ببینید، این اتفاقی که امروز افتاد، یعنی آقای ترامپ و آقای نتانیاهو
اعلام کردن که چه برنامه‌ای دارن، نه نماینده فلسطین در اونجا بود و نه رقیب انتخاباتی آقای نتانیاهو بنی گنتس. این نشان میده که این مذاکراتی که انجام شده و این برنامه را آورده بیرون در حقیقت یک مذاکراتی بوده بین تیم جمهوری‌خواه آمریکا که محافظه‌کار هستند و آقای نتانیاهو که جناح دست راست اسرائیل رو نشون میده. و اگر شما به تاریخچه تمام اتفاقات مهم اسرائیل و عرب و فلسطین نگاه کنید از زمان 1948 تا امروز، اتفاقات مهم معمولا هم نماینده از طرف عرب یا فلسطینی بوده و هم نماینده از طرف اسرائیل. و به نظر من نکته مهم اینه که در این مذاکرات فلسطینی ها تا اونجایی که من میدونم رول مهمی رو بازی نکردن و به خاطر همین هم دولت آمریکا آقای ترامپ اعلام کرده که جزئیات این قرارداد رو یک تیم اسرائیلی و آمریکایی باید گوشکار بکنن. برنامه‌های قبل صلح به نظر من همه با شکست روبرو شد، هرچند که ما نمیدونیم جزئیات این چیه، این به اصطلاح برنامه چیه، ولی امکان اینکه این برنامه بتونه موفق بشه به نظر من خیلی کمه، به خاطر اینکه مسائل مهمی که اسرائیلی ها رو از فلسطینی ها جدا کرده، این یا این قرارداد یا برای خودش تصمیم رو گرفته بدون مذاکره با فلسطین، یا اینو گفته که ما بعداً انجام میدیم. و یک نکته آخرم بگم، من واقعا فکر میکنم که آقای ترامپ سعی کرد که یک قراردادی رو به وجود بیاره که به قول خودشون برد برد باشه، اما اینکه چرا امروز بعد از 3 سال این اعلام میشه به نظر من رابطه مستقیم داره به مسائل سیاسی که خود آقای ترامپ در رابطه با استیزا در سنای آمریکا داره و از اون مهمتر آقای نتانیاهو داره. همونطوری که میدونید علیه آقای نتانیاهو اعلام جرم شده در اسرائیل و انتخابات اسرائیل هم در چند هفته آینده انجام خواهد شد و این در حقیقت میشه بگیم که یک پیروزی مهمی برای آقای نتانیاهو و یک پیروزی نسبتاً مهمی هم برای آقای رئیس جمهور آمریکا ترامپ بوده. ولی تا اونجایی که فعلا من دیدم عکس العمل فلسطینی ها بسیار منفی بوده و به گفته یک روزنامه اسرائیلی آقای عباس حتی جواب تلفن آقای ترامپ رو نداده و گفته که ایشون یک مرد 84 ساله هست که نمیخواد به عنوان یک خائن از دنیا بره. آقای کیان، شنیدید صحبت‌های آقای میلانی رو؟ جنبندی بسیاری از کارشناسان همینه که نه پایتختی برای فلسطینی‌ها، نه حق حاکمیتی بر اماکن مقدس، نه حق بازگشت آوارگان، نه کنترلی بر دره اردن، نه خروج از مناطقی که درش ساخت و ساز شده. اصولاً آیا واقعاً چنین طرحی، چیزی که روی میز گذاشته شده، طرح برد برده؟ با سلام به شما و دوست بسیار عزیز و محترمم دکتر حسین میلانی، باستی عرض کنم که بسیار ساده است که بگوییم که احتمال این که هر دو طرف راضی از این مذاکره یا هر مذاکره دیگری بیرون بیایند بسیار پایینه، بسیار کمه. از طرف دیگر احتمال این که در هر مذاکره این منازعه 70 ساله، شاید هم 100 ساله، شاید هم بیشتر، شاید هم 3000 ساله اگر عقب برگردیم به تاریخ، بسیار ساده است که بگوییم که ناراضی بودن هر دو طرف بسیار قابل پیش بینی است. بسیار قابل پیش بینی است که هر دو طرف در هر مذاکره ای ناراضی بیرون بروند. حالا نگاه بکنیم که چه کسانی دور میز بایستی بنشینند. ما میگوییم حکومت خودمختار، حماس یک گروه تروریستی هست و یک گروه نظامی هست، بایستی در کنار اسرائیل بنشینند و مذاکره بکنند. من با صحبت دوست عزیزم دکتر میلانی تا بخشی میتوانم موافق باشم، اینکه تا وقتی که عدالت از دید فلسطینی ها در هر قرارمداری
اجرا نشود امکان ایجاد صلح پایدار در منطقه به طور کلی و در اسرائیل بسیار کم خواهد بود. حالا باید نگاه کنیم که به غیر از حکومت خودمختار، به غیر از حماس و به غیر از دولت اسرائیل چه کسانی اینجا فکر میکنن که به آینده خودشون فکر میکنن. من خیلی علاقمندم که اینجا که خدمت شما و بینندگان محترم شما هستم، شاید تفکر یک جوان فلسطینی رو بهش فکر بکنیم که او چه فکر میکنه. او امروز نشسته و میگه 70 سال من عضو گروه و مردمی هستم که با فقر، با درد آوارگی دست و پنجه نرم میکنن. آینده من چیست؟ آینده من در کجاست؟ اینی که من در ساحل شرقی رودخانه اردن زندگی بکنم و یا در نوار غزه باشم و یا اینکه خطوط جغرافیایی در کجا ترسیم بشه اهمیتش برای من چه هست؟ من آیا بایستی به این درخت زیتونم خودم رو وصف بکنم و آینده خودم رو در این درخت زیتون ببینم یا اینکه من آینده دیگری دارم؟ ببینید، من در شرایط بسیار مختلف در جاهای مختلف تماس داشتم، با جوانان فلسطینی صحبت کردم، بسیار کارآمد، بسیار توانا و فرصت‌های بسیار بسیار خوبی میتونه برای اینا باشه. اینه که بایستی توجه کرد که میتونیم انتظار داشته باشیم که این طرح همه مسائل رو یک شبه حل بکنه. بس نگاه کنیم چه عاملی باعث میشه این طرح متفاوت باشه با طرح‌های دیگه. و این مسئله اقتصادی، این زاویه بهتر شدن زندگی برای فلسطینی‌ها مطلب مهمی است که باید بهش توجه کرد. آقای میلانی، از جنبه‌های مثبت این طرح شاید بشه به همین اشاره کرد که به هر حال بحث 50 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری در مناطق فلسطینیه، برای اولین بار یک دولت آمریکایی به رسمیت شناخته، امکان تشکیل یک کشور فلسطینی رو و همچنین متوقف کردن شهرک‌سازی تو مناطقی که قرار بخشی از کشور فلسطینی باشن، از دید بسیاری از کارشناسان نکات مثبت این طرحه. اما سوال اینجاست که اگر که اون جوانی که آقای کیان بهش اشاره کردند بخواد این طرحی دست کم به مذاکره گذاشته بشه، آیا صدا شنیده خواهد شد در جامعه بسیار ملیگرای فلسطین؟ ممکنه شنیده بشه، ولی همون جوان هم دلش میخواد که مثل شهروندهای اسرائیلی دارای یک پاسپورت باشه، دارای یک کشور مستقلی باشه، حاکمیت ملی بر اون کشور داشته باشه. و متاسفانه فعلا فلسطینی ها به اون طرف نمیرن. ببینید، چند تا مسئله مهم بوده بین فلسطینی ها و اسرائیلی ها که باعث این شده آدم های خیلی پرتجربه تر آقای کوشنر که یک جوان 30 و چند ساله هست نتونستن این مسئله رو حل کنن. آدم های مثل آقای کیسینجر، مثل آقای مارتین ایندک که 2 بار سفیر آمریکا بوده در اسرائیل، اینا نتونستن به خاطر اینکه مسئله مرزها، یعنی مرز بین اسرائیل و فلسطین، مسئله آینده اورشلیم، مسئله اینکه آوارگان چه اتفاق باید بهشون بیفته و مسئله تشکیل یک دولت مستقل فلسطینی، اینا مسائل خیلی پیچیده‌ایه. درسته که نکته مثبت این برنامه آقای ترامپ مسئله اقتصادیشه، به خاطر همین هم برنامه اقتصادی رو اینها چند ماه قبل اعلام کردن، چون میدونستن راحت ترین مسئله است. این مسئله سیاسیه و متاسفانه با یک سری تصمیم گیری هایی که دولت آمریکا در این 1 سال و 2 سال اخیر کرده، بعضی از این مسائل برای خودش حل کرده. مثلا موقعی که آمریکا میاد و میگه که ما پایتخت اسرائیل و اورشلیم رو به عنوان پایتخت اسرائیل قبول میکنیم، یا اینکه بلندی های جولان رو معتقدیم باید به اسرائیل داده بشه، یا اینکه شهرک های اسرائیلی در مناطق فلسطینی غیر قانونی نیست، خب این یه مقدار زیادی کمک میکنه به اسرائیل و مذاکره را در رابطه با آینده مشکل خواهد کرد. من 100% با دوست عزیزم آقای بیژن موافقم که باید فلسطینی ها به طرف صلح برن، باید سعی کنن یک طوری مذاکره بکنن
ولی مذاکره بده و بستونه. شما موقعی میتونید مذاکره کنید که یک بر میز شما نشستید، اون بر میز که میخواد با شما زندگی بکنه. متاسفانه این اتفاق نیفتاده و این بیشتر گفتگویی بوده بین اسرائیل و آمریکا. امیدوارم که یک طوری بتونن فلسطینی ها رو بیارن تو این کار که بتونن به طرف جلو برن. ولی تا زمانی که مسئله آینده فلسطین به عنوان یک کشور مستقل درست نشه، مسائل اقتصادی کمکی به ملت فلسطین نخواهد کرد و فلسطینی ها هم حاضر نخواهند شد زیر چنین موافقتی رو قبول بکنند. آقای کیان، با توجه به اینکه به نظر میاد که همه توافق نظر دارن مبنی بر اینکه به نظر نمیاد فلسطینی ها پذیرای این طرح باشند، فکر میکنید که الان این طرح به این شکلی که ارائه شده چه تأثیری در آینده فلسطینی ها خواهد گذاشت؟ از جمله اینکه فرضاً امروز دیدیم که اسماعیل هنیه و محمود عباس با هم تلفنی صحبت کردند، خواستار دیدار با هم دیگه شدند و تصمیم گیری درباره این طرح، و در طرف مقابل هم به نظر میاد که اسرائیل اعتماد به نفس بیشتری نسبت به گذشته پیدا کرده با توجه به این حجم حمایتی که از آمریکا دریافت کرده. ببینید، من کاملا با اون شرایطی که دوست محترم دکتر بیلانی راجبش اشاره میکنن که شرایط سیاسی است، آقای ترامپ داره استیضاح میشه، آقای نتانیاهو گرفتار مسائل حقوقی و قانونی است و به نظر میرسه که اصولا زمان معرفی چنین طرحی تحت تأثیر این مسائل بسیار بسیار حاد سیاسی که در این چارچوب زمانی مطرح است عنوان میشه. من فکر میکنم بایستی اون طرف قضیه رو ببینیم که چه شرایطی در اونجا حاکمه، بین آقای ابو مازن، بین آقای محمود عباس و آقای اسماعیل هانیه چه توازن قدرتی هست، و اصولا آقای محمود عباس مسن هستند، تا حدی بیمار هستند، خسته هستند، حوصله‌شون سر رفته. آقای اسماعیل هانیه ببینیم در چه کاری هستند. ایشان در کاری هستند که اگر امروز اون جوان فلسطینی بگه آینده من به این نیستش که شما قدرتتون حفظ کنید، آینده من در این خلاصه نمیشه که حماس قدرت نظامی و پرخاشجویی خودش رو حفظ بکنه، از طرف دیگه اگر صلح برقرار بشه چه منفعتی برای حماس خواهد داشت. باستی ببینیم که اصولا در این طرح کسانی که منفعت میبرن از این طرح کی هستن و کسانی که ضرر میبینند اگر صلح برقرار بشه چه کسی هست. بنابراین وقتی به حماس نگاه میکنیم که اینجا عامل پرخاشجو و مسئله برانگیز هست، خب آقای محمود عباس زنگ میزنه به آقای آنیه و از ایشون بایستی کسب مشورت بکنه یا شاید هم کسب اجازه بکنه، برای اینکه این شرایطی است که اونجا وجود داره. فرمودید چه تأثیری خواهد داشت؟ تأثیرش آغاز یک بحث جدید هست و اون بحث جدید اینه که رهبران ملت، مردمی که در امروز فلسطینی ها، آیا اعتماد کامل به رهبرانشون و کارایی رهبرانشون دارن؟ یک کسی یک وقت حرف خیلی خوبی زد که عرب‌ها مهارت بسیاری در از دست دادن فرصت‌ها با نهایت قدرت دارن، در حالی که اسرائیلی‌ها با کمترین فرصت‌ها بهترین استفاده رو از شرایط کردن. خب این یک مطلب خیلی پیچیده و مخفی نیست، واضحه که شکست خوردن رهبران عرب در بهبود زندگی فلسطینی ها. شاید تفاوت این باشه. آقای میلانی، خیلی کوتاه لطفاً، فکر میکنید که فضا از این به بعد در واقع تنش بیشتر میشه یا ممکنه که به همین شکل ادامه پیدا کنه؟ من فکر میکنم در کوتاه مدت یک مقداری تنش بیشتر خواهد شد و فلسطینی ها هم به نظر من مثل جمهوری اسلامی منتظر خواهند شد که ببینن که انتخابات آمریکا چه خواهد شد. در انتخابات آمریکا، در انتخابات چند هفته آینده اسرائیل چه اتفاقی خواهد افتاد و بعد بتونن تصمیم خودشون رو بگیرن. در هر صورت به نظر من اینجا من با حرف جناب آقای بیژن کاملا موافقم. اگر یک نتیجه گیری دقیق بتونیم ما از
سیاست‌های فلسطین در رابطه با اسرائیل بکنیم اینه که فلسطینی‌ها بهتره که خشونت رو بذارن کنار، برای اینکه مسئله فلسطین و اسرائیل فقط با در میز مذاکره حل میشه و هر روزی که اینها بیشتر سعی بکنن خشونت رو انتخاب بکنن، یک روز فرصت رو برای به وجود آوردن یک محیطی که در اون هم اسرائیلی ها و هم عرب و فلسطینی ها بتونن زندگی بکنن از دست خواهند داد. آقای کیان، زمانی که آمریکا اعلام کرد که بیت المقدس یا اورشلیم رو به عنوان پایتخت اسرائیل میشناسه 2 سال پیش، بسیاری از کشورهای جامعه بین الملل محکوم کردن این اقدام آمریکا رو، ولی بعد به همین قدر کفایت کردن. فکر می‌کنید الان ممکنه واکنش خاصی نشون بدن به این طرح یا اینکه دوباره سکوت می‌کنند؟ ببینید، من فکر می‌کنم که باز باید برگردیم به اینکه اینجا بازیگران مسئله کیا هستند، چه منفعتی و چه هزینه این طرح یا طرح‌های مشابه ممکنه برای اونا داشته باشه. این موزه‌گیری‌ها به نظر من در زمانی که اتفاقاتی نظیر استیضاح آقای ترامپ و در زمانی که شاید مسائل قانونی برای آقای نتانیاهو اتفاق می‌افته، یک کمی قضیه رو لوس می‌کنه. یعنی اینکه با موارد متعددی رو داریم که می‌توانند عوامل این عکس‌العمل‌ها یا دلایل این عکس‌العمل‌ها باشن و نمیتونیم جدا بکنیم و بگیم دقیقاً کدام یک چقدر تاثیرگذار هستن. ولی از اونجایی که وقتی نگاه میکنیم به اولین قدم، تفاوت زاویه اقتصادی این رو نگاه میکنیم، اون جوان فلسطینی رو بستی به خاطر داشته باشیم که هرچند به قول دکتر میلانی عزیز صدای اون جوان ممکنه شنیده نشه، ولی به نظر من اون جوان صدای تأثیرگذاری زاویه اقتصادی رو در شکلگیری آینده خودش که براش مهمه خواهد دید و عکس‌العمل اون جوان فلسطینی خواهد بود که اینجا در نهایت تأثیرگذار خواهد بود، شاید کمتر، شاید به تدریج. من اصلا انتظار ندارم که این طرح فردا صبح همه مسائل 3000 ساله اختلافات رو برطرف بکنه. مشکله وقتی به تاریخ نگاه میکنیم، ما نمیخوایم بنزین روی آتش بریزیم، ولی یونانی ها اونجا حکومت کردن، رومی ها حکومت کردن، عثمانی ها حکومت کردن، انگلیس ها حکومت کردن، هرگز حکومت عرب وجود نداشته. خیلی خوبه اگر که این دو اقلیم در کنار همدیگه، دو کشور در کنار همدیگه با صلح بتوانند زندگی کنند که اون جوان فلسطینی هم آینده بهتری داشته باشه. متشکر از هر دوی شما، بیژن کیان کارشناس امنیت ملی آمریکا و محسن میلانی مدیر مرکز تحقیقات استراتژیک و دیپلماسی با ما. و ما دقیقی پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا نقشه ای رو توییت کرد به 3 زبان عربی، عبری و انگلیسی و اعلام کرد که این تصویر آینده تحت طرح صلح اوست. در گوشه ای از این نقشه نوشته که همه مسلمانان اگر که با صلح وارد بشند، امکان ورود به مسجد الاقصی و عبادت در اینجا رو دارن. در این نقشه بخش هایی که طرح صلح آقای ترامپ نشون میده که قراره در آینده اگر که طرح به نتیجه برسه کشور فلسطین شناخته بشه دیده میشه. آقای ترامپ توییتی هم کرده دوباره با همین نقشه‌ای که زمیمه شده و دوباره تکرار کرده که من همیشه در کنار کشور اسرائیل و مردم یهودی خواهم ایستاد و امنیت و ثبات اونها رو ازش حمایت خواهم کرد و این کشور کشور تاریخی اونهاست، زمان صلح. اما شمار قربانیان اپیدمی جدیدی که در چین آغاز شده از 100 نفر بیشتر شده و تعداد موارد تایید شده از ابتلا به این بیماری هم به بیش از 4500 نفر رسیده. موارد جدیدی از ابتلای کرونا و ویروس جدیدی که عامل این اپیدمی است از کشورهای مختلف از جمله آلمان و ژاپن گزارش شده. در این شرایط نگرانی‌هایی هم در ایران و افغانستان از احتمال سرایت این بیماری پدید آمده. آرش مومنیان گزارش می‌دهد. پروژه ساخت بیمارستانی جدید در 2 هفته، اعزام 500 هزار پزشک و قرنطینه کردن یک استان 60 میلیون نفری
اما همه اینها نتوانسته اپیدمی جدیدی را که از چین آغاز شده هنوز مهار کند. کرونا ویروس جدیدی که عامل این اپیدمی است دیشب 100مین بیمار را به کام مرگ کشاند. متخصصان چینی میگویند این ویروس با عدسه و سرفه سرایت میکند و در دوره نهفتگی هم که علائمی ندارد مصری است. این ویروس دستگاه تنفسی را دچار مشکل میکند و حالا به بیش از 16 کشور دیگر هم رسیده. دولت چین از شهروندانش خواسته سفرهای بین‌المللی خود را عقب بیاندازند. در بسیاری از فرودگاه‌های جهان از جمله فرودگاه بین‌المللی تهران مسافرانی که از چین می‌آیند دمای بدنشان چک می‌شود. آمریکا پروازهای ویژه‌ای برای خارج کردن دیپلمات‌هایش از چین تدارک دیده. ژاپن، کره جنوبی، فرانسه و آلمان هم مشغول خارج کردن اتباع خود از چین هستند. دولت افغانستان اما گفته شده برای جلوگیری از گسترش این بیماری به این کشور از چین خواسته مانع خروج اتباع افغان از چین شود. در ایران سعید نمکی وزیر بهداشت از دو مورد مشکوک صحبت کرده اما گفته هنوز موردی قطعی از ابتلا به این بیماری کشف نشده. دیروز خبر دادن که یک گردشگر چینی در یزد دچار تب شده که گفتیم تحت الحفظ بستری بشه. یه آلمانی هم که با اون خوشوبش کرده بود به دلیل سرماخوردگی تحت الحفظ نگه داشتیم و لحظه به لحظه چک می‌کردیم. البته نگرانی وجود نداره. این دو مورد مطلقاً کرونا ویروس نبودن. آقای نمکی گفته این دو نفر 12 روز پیش وارد ایران شدند و با توجه به اینکه به گفته او دوره نهفتگی کرونا ویروس جدید 5 روز است، احتمال ابتلای این گردشگران به ویروس جدید تقریبا منتفی است. او اما اضافه کرده که تضمینی برای مسئولیت ایران از شیوع این ویروس وجود ندارد. هنوز بیشتر درگذشتگان و افرادی که به این ویروس مبتلا شدند به نوعی با نقطه صفر این اپیدمی در ووهان، مرکز استان هوبه چین در تماس بودند. با این حال دیروز اولین مرگ بیرون از استان هوبه ثبت شد. مردی 50 ساله در پکن. با گسترش این ویروس و هزاران سفر کاری و تفریحی بین ایران و چین، ورود این تحفه نامیمون به ایران ممکن است غیرقابل اجتناب به نظر برسد. اما کنترل و کاهش تلفات آن شاید شدنی باشد. آرش مومنیان، بی بی سی. نخست وزیر کانادا اعلام کرده دولت این کشور از هیچ کمکی برای حمایت از خانواده کشته شدگان پرواز اوکراین دریغ نخواهد کرد. هنوز خبرهایی از فشار به خانواده کشته شدگان برای برگزاری مراسم عزاداری یا تشییع جنازه منتشر می شود. مریم افشان گزارش می دهد. بدانید که ما در کنار شما ایستادیم. پیام نخست وزیر کانادا در پارلمان این کشور به خانواده‌های قربانیان هواپیمای اوکراین از طرف تمام مردم کانادا. جاستین ترودو گفت که این تراژدی نباید اتفاق می‌افتاد و خانواده‌ها سزاوارند بدانند چرا و چگونه این حادثه رخ داده. ما آرام نخواهیم بود تا زمانی که پاسخ و عدالتی برای خانواده قربانیان پیدا کنیم. همینطور از نزدیک با خانواده‌ها در تماس هستیم تا به آنها اطمینان دهیم هر حمایتی که احتیاج دارند از تسهیلات سفر تا صدور ویزای فوری و تأمین امکانات مالی در اختیارشان می‌گذاریم. همچنین 1.5 میلیون دلار برای کسانی که تحت تأثیر این تراژدی قرار گرفتند در نظر گرفتیم. مراسم تشییع جنازه بسیاری از کشته شدگان پرواز اوکراین انجام شده. گفته شده بسیاری از آنها برای برگزاری مراسم تشییع جنازه و برگزاری مراسم عزاداری تحت فشار نیروهای امنیتی بودند. حامد اسماعیلیون دندانپزشک و نویسنده دخترش ریرا و همسرش پریسا اقبالیان را در این پرواز از دست داده. او توانست پیکر عزیزانش را به تورنتو برگرداند. در یادداشتی که امروز برای همسر از دست رفتهش در صفحه اینستاگرام منتشر کرده نوشته که 20 روز دندان بر جگر فشرده به خاطر برگرداندن پیکر آنها به کانادا. پریسا جان، نگذاشتم به پیکر پاک تو و دخترمان ریرا اهانت شود. نگذاشتم عمامه به سرهای فرصت طلب و ژنرال‌های جانی با دک و پوز قرون وسطاییشان بر پیکرت نماز بخوانند. نگذاشتم عزاداران حرفه‌ای، سیاه پوشان مادرزاد، مطربان گورخانه و مکبران بدصدا دور شما حلقه بزنند. نگذاشتم تو را بر شانه هایشان بگیرند و در سلفی هایشان ظاهر شوی. کثافت مغزشان مشام تو را بیازارد و وهن کارناوال حقیرشان تو وری را از من ناامید کند.
نگذاشتم آن پرچم را بر تابوت شما دراز کنند. نگذاشتم پلاکاردی بزنند. نگذاشتم به حریم شما وارد شوند. نگذاشتم در آن گورهای بی‌نام‌ونشان که برایت در نظر گرفتند، در قطعه شهدا تو را و ریرا را دفن کنند. سنگ قبر شهید بر مزارت بنشانند و روزی هم در آینده آن سنگ قبر را بشکنند. حامد اسماعیلیون 20 روز گذشته را برای تحویل جنازه دختر و همسرش در ایران گذرانده. یادداشت‌هایی که از داغ دلش منتشر کرده نشان می‌دهد در این روزها به دنبال نشانه‌ها و یادگاری‌های از عزیزانش در هواپیما بوده. این عکس از کتاب‌های دخترش است. یا در صفحه اینستاگرام نوشته نه چمدان‌ها و کتاب‌ها، نه حتی فیل صورتی دخترش و نه حلقه ازدواجشان از دست غارتگران در نرفته. یک کلید، کلید خانه، تنها چیزی است که باقی مانده است. کلید خانه و دو پیکر متلاشی شده، آنطور که خودشان نوشتند. تبریک میگویم، در قتل هم سمبولیک عمل میکنید. خانواده کشته شدگان پرواز اوکراین داغدارند و هر خاطره این داغ را تازه میکند. حامد اسماعیلیون وقتی فیلم پیانو نواختن دختر کوچکش را میبیند، دلش میلرزد که ریرا زورش نرسید، صندلی پیانو را جلو بکشد. مریم افشنگ، BBC. دیروز سه‌شنبه خبر آمد که محمد رضا شجریان، خواننده سرشناس موسیقی سنتی ایران، در بیمارستانی در تهران بستری شده. در این باره یک منبع آگاه به BBC فارسی گفت که این یک اتفاق معمول در روند درمانی این ستاره آواز ایرانی است. بر این اساس آقای شجریان باید هر از چندی برای بهبود وضعیت تنفسیش در بیمارستان بستری شود و بعد از آن هم چند روزی برای جلوگیری از عفونت در بیمارستان بماند. محمدرضا شجریان 79 سال سن دارد. اون روز 1395 حدود 4 سال پیش نزد افکار عمومی ایران اعلام کرد که سرطان دارد. از آن زمان او حضوری در اماکن عمومی نداشته. دکتر حسن عباسی، پزشک معالج محمد رضا شجریان، از تهران به ما پیوسته. آقای دکتر، خوش آمدید به برنامه. از آخرین وضعیت آقای شجریان به ما بگید. با سلام خدمت شما و بیننده های عزیز. جناب استاد، هر چند وقتی بار یه مدتی در بیمارستان تشریف میارن و ما در خدمتشون هستیم که کارهای پاراکلینیکی و آزمایش های لازم انجام بشه و این بار هم همینطور بوده. تا حالا چند بار بستری شدن و شاید روزهای بیشتری هم در بیمارستان بودن و متاسفانه این بار یک خورده سر و صدا زیاد شد و شایعات بیشتر از اونچه که هست بود و طبق معمول خوابیدن برای یک کنترل و البته خب یه مشکلات جزئی در تنفس و غیره بود که خیلی راحت کنترل شده است و به احتمال زیاد تا فردا ایشون مرخص خواهند شد. آقای دکتر، وضعیت سرطانشون چطوره؟ آیا کنترل شده؟ ببخشید، وضعیتش آیا سرطان استاد شجریان کنترل شده؟ سرطان دیگر سرطان ما درمان شده از قبل و این عوارضی که ما الان روبرو هستیم به علت عوارض رادیوتراپی هست که در مغز ایشان انجام شده. سرطان خیلی وقت هست که کنترل شده، درمان شده و یک سرطان خیلی مهاجم و پروگرسیوی نبوده، به طوری که 20 سال طول کشیده. اون کاملا الان منقطی است و ما با مشکلات ناشی از عوارض رادیوتراپی مغز که در آمریکا انجام شد و به خاطر همین مسئله، به خاطر کمرش این کار انجام شد، ما عوارض رادیوتراپی رو الان داریم و مشکل ما با این هست. در آخرین تصاویری که از استاد شجریان منتشر شد به نظر می اومد که ضعیف هستند. الان وضعیتشون چطوره؟ آیا از اون ضعف بیرون اومدن؟ خیلی بهتر هستن. خیلی بهتر هستن و واقعا توی این یکی دو روز هم کاملا شرایط امیدوار کننده بوده. به طوری که عرض می کنم تا فردا قرار هست که ایشان خونه برگردن و با دیگه مراقبت خونه انجام بدن. آیا فکر میکنید شرایطشون جوری هستش که بتونیم در اماکن عمومی ببینیمشون به زودی؟ والا ما امیدواریم و سعیمون رو میکنیم، ولی خب نمیشه 100% خورداد و هدف ما اینه و به این امید هستیم. با همه تلاش ما و کار درمانی در این حد و همه بستگان و نزدیکانشون که شبانه روز مراقبشون هستن.
متشکرم دکتر حسن عباسی، پزشک معالج محمد رضا شجریان. ما هم برای استاد شجریان آرزوی بهبودی داریم. اما ایران در مرحله گروهی فوتبال لیگ قهرمانان آسیا 4 نماینده خواهد داشت. ساعتی پیش تیم‌های استقلال تهران و چرخودروی مشهد با حذف حریفان قطری خود به مرحله گروهی راه پیدا کردند تا همراه پرسپولیس و سپاهان اصفهان فوتبال ایران در تمام گروه‌های غرب آسیا یک نماینده داشته باشد. این پایان یک هفته جنجالی بود که تیم‌های ایرانی تهدید کرده بودند در صورت سلب میزبانی از مسابقه‌ها انصراف می‌دهند. پوریا ژافره نگاهی کرده به مسابقه‌های این مرحله با تمرکز روی بازی‌های تیم‌های ایرانی. 8 مسابقه برای 8 جای باقی مانده دور گروهی. تنها مسابقه بدون تماشاگر لیگ قهرمانان اینجا در چین برگزار شد. با شیوع ویروس کرونا، کنفدراسیون فوتبال آسیا تصمیم گرفت مسابقه شانگهای چین و بوریرام تایلند را پشت درهای بسته برگزار کند. چینی‌ها که بدون جنجال به این تصمیم احترام گذاشتند، بازی را 3-0 بردند و به دور بعدی رفتند. کاشیما آنتلرز اما امسال در دور گروهی بازی نخواهد کرد. قهرمان سال 2018 در خانه به ملبورن ویکتوری از استرالیا باخت و حذف شد. اما نمایش استثنایی روز متعلق به استقلال تهران بود که در دوحه با اریان قطر بازی میکرد. استقلال که با وجود مشکلات زیادی به قطر آمده بود در این بازی بدون نقص عمل کرد. زوج شیخ دیاباته و قائدی در خط حمله امان حریف را بریده بود. قدرت دیاباته و سرعت قائدی تا دقیقه 47 سه بار حریف را تسلیم کرد تا استقلال کمی خیالش از بابت صعود راحت شود. در ادامه مسابقه تیم فرهاد مجیدی بازی را کنترل کرد. ارسلان مطهری که به جای قائدی وارد زمین شده بود 2 گل دیگه هم زد تا استقلال با 1 برد 5-0 مثل یک تیم 5 ستاره باشد. قبل از این مسابقه برای خوشبین ترین هوادار تیم استقلال هم سخت بود. مسابقه از سیلیه قطر و شهرخودرو اما برخلاف بازی‌های دیگر امروز بد جوری گره خورده بود. بازی در 90 دقیقه و 120 دقیقه 0-0 مساوی شد. در ضربات پنالتی بازیکنان شهرخودرو عالی عمل کردند و همه پنالتی‌ها را گل کردند. به این ترتیب تیم مشهدی 5-4 برنده شد و خراسان بعد سال‌ها در لیگ قهرمانان آسیا صاحب سهمیه. و حالا با حساب پرسپولیس و سپاهان برای فصل 2020 فوتبال باشگاهی قاره ایران در همه گروه‌های غرب آسیا یک نماینده خواهد داشت. پوریا ژافره، BBC. هزاران نفر در چند ولایت افغانستان به بازداشت یک فعال حقوق پشتون‌ها در پاکستان اعتراض کردند. آنها خواهان رهایی منظور پشتین هستند. نیروهای امنیتی پاکستان یک شنبه شب آقای پشتین و عده‌ای از همکارانش را به اتهام قبول نداشتن قانون اساسی بازداشت کردند. امروز هم گفته شده که علی وزیر و محسن داوردو عضو ارشد جنبش حفاظت از پشتون‌ها در پاکستان بازداشت شدند. علی حسینی از کابل گزارش می‌دهد. داستان منظور پشتین حدود 3 سال پیش از اینجا شروع شد. میدان اعتراض ها و گم شدن و کشته شدن شماری از پشتون ها در پاکستان. گزارش سازمان های حقوق بشری میگوید هزاران نفر به ویژه در منطقه قبایلی تحت اداره فدرال پاکستان فاتا و بلوچستان در سالهای گذشته گم شدند. کشته شدن این جوان پشتون نقیب الله مسید دامنه این اعتراض ها را بیشتر ساخت و نام منظور پشتین هم بر سر زبان ها افتاد و او را به چهره کاریزما تبدیل کرد، نماد عدالت خواهی برای پشتون ها. پشتون های پاکستان خواستار پایان دادن به قصد های غیر قانونی و آدم ربایی هایی هستند که حکومت پاکستان را مسئول آن می دانند، ادعایی که حکومت رد کرده. آقای پشتین که رهبر جنبش تحفظ پشتون است، 2 شب پیش در شهر پشاور پاکستان توسط نیروهای امنیتی این کشور بازداشت شد. شکایت رسمی علیه آقای پشتین این است که او قانون اساسی پاکستان را رد کرده و گفتار توهین آمیز نسبت به دولت داشته، ادعایی که هواداران آقای پشتین آن را رد می کنند.
از جمله در اینجا کابل افغانستان. علاوه بر پایتخت در چند ولایت دیگر از جمله ننگرهار، قندهار، پکتیکا، کنر و هلمند هم تظاهرات مشابهی برگزار شده. دومین گردهمایی در کابل امروز در حمایت از منظور پشین و با درخواست رهایی او از طرف دولت پاکستان، نشانگر حمایت‌های مبتنی بر قومیت فراتر از مرزبندی‌های سیاسی و جغرافیایی. اینها میگن که دولت پاکستان رفتار مناسبی با پشتون‌های این کشور ندارد. همین چند دقیقه پیش آهنگ و ترانه‌ای در اینجا پخش می‌شد که میگفت بگذارید پشتون‌ها زندگی کنند. باور چه زود باید که رهایی پیدا بکنند و اگر رهایی پیدا نکنه او را پاکستان، حکومت پاکستان رها نکنه، ما همی عدالت خواهی خود یا مثلا همی مظاهرات خود از این بیشتر و قویتر و مسجمتر ادامه میتیم. در اعتراض به بازداشت آقای پشتین، دولت آقای غنی هم بلافاصله واکنش نشان داد. رئیس جمهوری افغانستان تا کنون دست کم دو بار به مسائل مربوط به پشتونها واکنش نشان داده. در تازه ترین مورد آقای غنی گفته که از دستگیری منظور پشتین و همکارانش آشفته شده. او نوشته که امیدوار است پشتین و همکارانش به زودی آزاد شوند. آقای غنی گفته حکومت‌ها نباید از زور و خشونت علیه حرکت‌های مدنی عدالت‌خواه کار گیرند. وزارت خارجه پاکستان واکنش آقای غنی را دخالت آشکار در امور داخلی پاکستان و ناموجه دانست. اسلام آباد گفته چنین ابراز نظری برای بهبود روابط خوب همسایگی بین دو کشور مفید نیست. علی حسینی، بی بی سی، کابل. و اما رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی محمود عباس در رام الله در کرانه باختری در حال سخنرانی درباره طرح صلح پیشنهادی دونالد ترامپ. هذا مش حسن أخلاق ولا إذا تفهموهاش غلط بس فهذا الذي محمود عباس در بخشی از سخنرانیش اعلام کرده که این طرح یک توطئه بیش نیست که به نتیجه نمیرسه و بیت المقدس برای فروش نیست. به پایان 60 دقیقه امشب میرسیم. ممنون از همراهیتون.